sharing slides with students. It's leadership courses, so we are connecting with people. So I'm using internet to upload and... وقت جوانان را پرسان میکردیم که میگن که انترنت یعنی فیسبوک یا انترنت یعنی واتساپ وایبر. خب من میگم که مثلا استفاده از فیسبوک یا از وایبر یا زی اپلیکیشن ها درست نیست. طبعا که درست است، اما به خاطر بهبود زندگی خودشان یا به خاطر بهبود اقتصاد کشور نمیتونه که انترنت فقط فیسبوک بوده باشه و ما خود از فیسبوک مصروف بسازیم، یا انترنت فقط به خاطر چت باشه و به خاطر مکالمه با افراد و اشخاص باشه. از انترنت ما میتونیم که بهترین تجارت ها را بسازیم، مثل که دیگه دنیا هستن آنلاین، تجارت های آنلاین فعلا تمامش در مجموع فعلا ما کل ما شما میبینیم که تا در افغانستان بزنس ها مستقیما ارتباط میگیره با انترنت، چون هم تمام روابط کاریشان روی انترنت صورت میگیره و از خود انترنت و از خود تکنولوژی، چون حالا فعلا تمام اقتصاد دنیا رو تکنولوژی کنترل میکنه. به نظرم اگر از انترنت، از تکنولوژی، از وسایلی که مربوط به تکنولوژی میشه و انترنت ارتباط میگیره، اونا اگر آگاهی درست داشته باشن میتونن که در اقتصاد کشور سهم عمده و رول عمده خود داشته باشن. امی آگاهی را چطور میتونیم برشان برسانیم؟ تشکر. یکی خود زنمی برنامه IGF که در تمام دنیا کار میکنه و آی جی اف که ما خوشبخت هستیم که در افغانستان داریم، خود ازی ببینید دمی دو روزه که تا حال را داشتیم و بعد از این که یک روز دیگه من روز باقی هستن، ما چقدر کادر ایجا داشتیم که آمدن درباره انترنت وضاحت دادن و گفتن. یکی خوب اینمی راهایش است که کسایی که دنمی کمیونیتی ها هستن اینا همچو برنامه را برگزار بکنن. و به نظر ما فکر کنم این برنامه کافی نیست، بسیار کم است. ما نمیتونیم که با همچو برنامه خود آگاهی دهی خود به بو سطح برسانیم که به تمام نقاط کشور برسه، خصوصا به افرادی که مثلا از درس و تحصیل به این سطح بالا دور ماندن، با یک سطح اوسط درس خواندن. برای اونا فکر کنم حتی در مکاتب، من نظر دارم، این نظر شخصی خودم است که حتی در مکاتبم باید ورکشاپ های برشان دایر شود، درباره انترنت برشان معلومات داده شود، درباره تکنولوژی برشان معلومات داده شود. ما نگذاریم که تمام وقتی که خوب ما جوانای ما مکتبشان خلاص بکنن، بعد از او باز در پانتون ها رفتن، در پانتون اگر کسی در بخش تکنولوژی یا مثلا بخش تکنولوژی رو میخوانن یا بی سی اس یک چیز میکنن، تن اونا بفهمن. نظر من این است که باید از انمی ابتدا شروع شوه، حداقل تا اون سطح را که ما میفهمیم اینا برداشت که میدانم. من مطمئن هستم که حالا ما اطفال ما رو شما رو ببینید که تمامشان در خانه ها تلفن ها اینا دستشان است، یعنی میتونن برداشت بکنن. حداقل از سن 6 سالگی و 5 سالگی هم اطفال ما میتونن برداشت بکنن. از انمی سن به نظر من باید کم کم شروع شوه و ادامه پیدا بکنه تا اینکه محدود نباشه تنها به کسایی که به همچو مجالس آمده میتونن. و واقعیتی که وجود داره متاسفانه در افغانستان ما شاهد از این هستیم. من که امروز فارغ هستم، 12 هستم، کمپیوتر زمان یاد گرفتم یا دسترسی به انترنت زمان تانستم پیدا بکنم که از مکتب فارغ شدم، و یگانه دلیلش ضعف در اساتید بود که در اونجا نتانستم درست تدریس بکنن. هرچند که ما یک مضمون به نام کمپیوتر در مکاتب خود داریم که در اون میتونه که انترنت هم شامل همی بخشه، ولی متاسفانه بعض خلاها وجود داره که میتونیم که ما و شما متوجه از این خلاها شده و این خلاها را از بین ببریم. میریم به طرف سخنهای آقای فایز ببینیم که اینا در مورد تاپک Young Afghans and the Future of Internet چی گفتنیایی دارن و چی سخنهایی را برای شما آماده ساختن. میخوایم با یک روی کردی اجتماعی نسبت به مسئله اینترنت ببینیم که چطور میتونن مثلا جوانا مشخصا با یک پدیده به نام اینترنت ما تعامل داشته باشیم و از او استفاده کنیم برای تغییرات در سطح جامعه. چیزی که خیلی اهمیت داره اینه که در قدم نخست، همونطوری که همکار عزیز ما در رابطه با مسئله جوانان صحبت کرد، در افغانستان خوشبختانه ما بگیم که نفوسی را که ما داریم، نفوس افغانستان به لحاظ جمعیتی یک کشور خیلی جوان هستیم، و در یک کشوری که اگر یک تعداد زیادی از جمعیتش قشر جوان تشکیل بده، ناخودآگاه ما باید به فکر برنامه‌ریزی هم برای این جمعیت باشیم و معضلاتی که وجود داره، سطح بیکاری که مثلا ممکن به وجود بیاد، سطح جرم و جرایمی که ممکن در سطح شهر اتفاق بیفته،
موضوعاتی که در رابطه با مسائل حوزه شخصی یک جوان مطرح میشه و آینده جوان، همینا در واقع مباحث بعدی است که ذیل حضور جوانان میتونه قابل بحث باشه به لحاظ یک کتله بزرگ جمعیتی در افغانستان. مسئله خیلی اساسی این است که در واقع اگر ما به عنوان قشر جوان بخوایم که از اینترنت استفاده کنیم و اینترنت از اینترنت ابتکار کنیم برای تغییرات اجتماعی و توسعه اجتماعی، لازم داریم که در واقع خود ما شما نقش خود باید به رسمیت بشناسیم و بدانیم که در واقع ما در کجای معادلات کشوری ما شما و در سطح اجتماعی قرار داریم. بعدش هم اینه که در واقع چطور میشه ما از اینترنت استفاده کنیم برای تغییرات. مسئله اینترنت دوستان همونطوری که اشاره کردن، هر کدام ما یک برداشت‌های خاصی از اینترنت در ذهن ما میه، گاهی موقع در ذهن ما شما فیسبوک میه، گاهی ممکن تلویزیون بیه، گاهی موقع ممکن چیزهای مختلف دیگه‌ای که ما کار میکنیم، ولی در عموم اینترنت بخشی بزرگتری از چیزی است که ما به اون میگیم در واقع تسهیل کننده ارتباطات یا کمیونیکیشن. بحث ارتباطات یک بحث بسیار اساسی است در هم در مباحث جامعه شناسی و هم در سطح بین المللی برای توسعه، که چطور میشه مثلا ما از این کمیونیکیشن یا توسط ارتباطات مؤثر بخوایم که در واقع تغییرات اجتماعی در سطح جامعه اتفاق بیفته. با استفاده از این فرصت، یک نکته که خیلی اساسی است و یعنی در مباحث جامعه شناسی ما یک بحث رو داریم به نام بحث گفتمان، که امروز مثلا در افغانستان ما مشکل جنگ داریم و امنیت یک مشکل است در افغانستان، و این جنگ در واقع یک پدیده است که ما شما همیشه تحلیلایی را که ما شما صورت میگیرم میگیم اینا ریشه داره در مسائل سیاسی، ولی در به لحاظ اجتماعی و جامعه شناختی ریشه داره در عوامل اجتماعی خود ما. فساد هم ریشه در عوامل اجتماعی داره، و چطور میشه که ما این گفتمان جنگ مثلا بخوایم که شناسایی کنیم؟ گفتمان به معنای از اینه که در واقع سیستم فکر، سیستم فکری یا لنگویج از سیستم آف تات، لنگویج بیان سنتنس. و باز به لحاظ اجتماعی، به لحاظ جامعه شناسی این بحث خیلی اساسی است که ما میتونیم توسط قدرت سوشال میدیا و اینترنت و ارتباطات در واقع یک گفتمان جدید وارد جامعه بسازیم. مثلا در رابطه با مسئله جوانان ما میتونیم بگیم که مثلا مسئله یوت پیس اند سکیوریتی، جوانان صلح و امنیت، یک گفتمان است که ما میتونیم توسط سوشال میدیا ایره در جامعه ترویج بسازیم، که مثلا بگیم هر جوانی میتونه یک نقش مؤثر در رابطه با مسائل امنیت و صلح داشته باشه، و درکی که ما میشن مثلا از امنیت صلح داریم بیشتر یک درک سیاسی است، ولی اون طرف دیگهش درک اجتماعی است. مثلا مسئله صلح که ما میگیم یعنی آنلاین بزنسز، صلح هایی را که اینترنت ایجاد کرده توسط ارتباطاتی که ایجاد شده و اینقدر مردمی که با همدیگر وصل شده و جوانایی که میتونه توسط اینترنت با همدیگر گفتگو کنه، نظریات خودشون را شریک بسازه، بخشی از کارهای در سطح بین المللی باشه، همه اینا را توسط اینترنت در واقع بر ما شما فراهم شده. و اینترنت ما شما باید بدانیم که یک کی و یک تول یا یک وسیله بسیار استراتژیک است برای تغییرات اجتماعی و به خصوص برای نسل جوان. ما نسل جوان ما میتونیم که از این وسیله برای تغییرات اجتماعی استفاده کنیم و ابتکارات مختلف مثلا توسط از این به خرج بتیم که شب ما شما بتونیم تغییرات بیاریم. مسئله بعدیش هم اینه که در واقع توسط اینترنت ما شما خیلی فرصت‌های زیادی را امروز فراهم ساخته برای نسل جوان ما، که اگر ما مثلا استفاده درست کنیم امروز مثلا یک بخش زیادی از جوانان افغانستان از فرصت‌های بین‌المللی استفاده می‌کنن. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه همین سهولت اینترنت ایجاد کرده، و ما اگر به دنبال فرصت‌ها باشیم، ما مطمئن هستیم که در سطح جهان فرصت‌های خیلی زیادی وجود داره که ما نسل جوان می‌تونیم از او استفاده کنیم. مسائلی مثل حضور در بعضی از کارهای مثلا دادخواهی در سطح بین‌المللی، یا مثلا بخوایم که مناسبات بین‌المللی رو امروز مثلا نسل جوان افغانستان میتونه نقش داشته باشه که تغییر بده. نمونه عمدهش همین دادخواهی ما جوانان افغانستان برای قطعنامه 25 شورای امنیت سازمان ملل متحد بود که در رابطه به جوانان صلح و امنیت به تصویب رسید، و یک بخشی از کار
کارهای دادخواهی رو ما توسط اینترنت انجام دادیم که خود به خود این مسئله باعث شد در واقع ما بتانیم دستاورد داشته باشیم، حضور داشته باشیم و امروز هم با یک تعداد زیادی از مردمای دیگر در سطح بین‌المللی ما کار میکنیم توسط سهولت‌هایی که اینترنت ایجاد کرده. ما در یک عصر شدیداً جهانی شدن به سر میبریم. امروز اینترنت باعث شده که در واقع ما اطلاعات و دانش محدود باقی نمونه و به یک مفهوم ما میتونیم بگیم که عصر حاضر عصر انفجار اطلاعات و دانش است، که این انفجار اطلاعات و دانش یک بخش کلانش توسط همین اینترنت و وصلت مردم با دنیای مجازی صورت گرفته که ما میتونیم دانش و اطلاعات خیلی به سادگی منتقل بسازیم از یک نسل به نسل دیگر و در واقع در سطح افقی هم در سطح جامعه مردم از اطلاعات و دانش زیادی برخوردار شوند. یک بار دیگه سپاسگزاری میکنم از آقای باوری و آقای فایز که در بحث با ما حضور داشتن و از تمام کسایی که این روز در این بحث با ما شریک بودن. خدا کنه که مهماتی که در اینجا ارائه شد تانسته باشه حتی اقل اندکی و اندوخته های ما افزوده باشه. در آخر بس من به این نتیجه رسیدم که استفاده از اینترنت مربوط به هر فرد میشه. خواه میخوایم اینترنت را به شکل مثبت استفاده بکنم و یا منفی، بهترین و سریعترین نقطه اتصال ما با افراد در سراسر دنیا تنها اینترنت میتونه باشه. پس تصمیم بگیرید که از اینترنت چگونه میتونیم استفاده بکنیم. زندگی خود را رقم بزنیم با استفاده از اینترنت به شکل مثبتش.